أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. در خطبه گذشته وقایع مربوط به تواضع و فروتنی حضرت مسیح موعود علیه السلام و نصایح ایشان را بیان کرده بودم. امروز نیز در همین راستا برخی دیگر از وقایع و نصایح ایشان را عنوان خواهم کرد. حضرت شیخ محمد اسماعیل رضی الله عنه بیان می‌کنند که اخلاق حسنه حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام در چنان مرتبه‌ای بود که حتی آن دسته از اهالی قادیان که همواره در حال دشمنی با ایشان بودند و از هیچ اذیتی دریغ نمی‌کردند، هرگاه به آستانه در آن حضرت می آمدند و در می زدند، می دیدم که آن حضرت با پای برهنه بیرون تشریف می آوردند و به محض دیدنشان با نهایت لطف و مهربانی پاسخ سلامشان را می دادند و می پرسیدند حالتان خوب است. سپس از احوال تمام اعضای خانوادهشان جویا می شدند و می فرمودند چطور شد که به اینجا آمدید؟ آنگاه آن شخص نیاز خود را مطرح می کرد و آن حضرت می پرسیدند به چه مقدار نیاز دارید و حتی بیشتر از نیازشان برای آنها می آوردند و می فرمودند اگر بازم نیازی بود بیایید و ببرید. رفتار ایشان حتی با دشمنانشان نیز بسیار نیکو بود و همواره با آنان با فروتنی برخورد می کردند و هرگز تکبری از خود نشان نمی دادند. حضرت میرزا بشیر احمد بیان می کنند که این روایت را از حضرت منشی ظفر احمد شنیده‌اند و حضرت مولوی شیرعلی به ایشان گفته بودند که یک بار میران بخش سودایی که فردی دارای معلولیت ذهنی بود، هنگام بازگشت حضرت مسیح موعود علیه السلام از مسجد بزرگ ایشان را با نام صدا زد. به دلیل نقص عقل با بی‌ادبی نام ایشان را برد و گفت هی غلام احمد. ایشان فوراً ایستادند و فرمودند بله. هیچ ناراحت نشدند و فرمودند بله چه میگویی؟ او گفت اول سلام کن. او در خیال خود بیچاره خودش را افسر و مقامی بالا میدانست. ایشان به او فرمودند السلام علیکم. سپس او گفت مالیات را بپرداز. در میان کشاورزان آنجا رسم بود که مالیاتی از طرف دولت به دولت پرداخت میشد. به هر حال حضرت با شنیدن حرف او دستمالی از جیب خود درآورده و 4 یا 8 آنه به او دادند. او خیلی خوشحال شد و رفت و شروع به خواندن اشعار مدح و ستایش اصفها کرد. ایشان حتی از سخنان یک بیمار ذهنی نیز هرگز ناراحت نمی شدند و برای او نیز می ایستادند. جناب ماستر نظیر حسین بیان می کنند که هرگاه به همراه پدرم در قادیان به حضور ایشان می رسیدیم و به ایشان اطلاع داده می شد که جناب حکیم مرحم عیسی آمده اند، همواره می دیدم که به محض اطلاع حضرت فوراً بیرون تشریف می آوردند و در همان لحظه چیزی برای خوردن نیز تعارف می کردند و گاهی اوقات نیز خودشان می رفتند و غذا می آوردند. او می نویسد که حضرت با چنان سادگی با مهمانان دیدار می کردند که من گاهی اوقات ایشان را در حالتی می دیدم که قلم در دست داشتند و گاهی با پای برهنه تشریف می آوردند. همانطور که در اتاق نشسته بودند. با شنیدن صدای در به همان حالت بیرون می آمدند. اگر گاهی ایشان در مسجد تشریف داشتند
و مهمانی می آمد، ایشان غالباً از جای خود بلند شده و با او دست می دادند و اگر در حال صحبت با کسی بودند و شخص دیگری وارد می شد و کنار ایشان می نشست تا دست بدهد، ایشان فوراً به او توجه می کردند و احوالش را می پرسیدند. خلاصه اینکه حضرت با نهایت فروتنی از مراجعین خود استقبال می کردند. حضرت مفتی محمد صادق می گویند که به یاد دارم که یک بار از لاهور به قادیان آمده بودم. احتمالاً رویداد سال 1897 یا 1898 میلادی بود. حضرت مرا در مسجد مبارک نشاندند که در آن زمان مسجد کوچکی بود. ایشان فرمودند بنشین تا من غذا بیاورم. این را فرموده و به اندرون تشریف بردند. من گمان می‌کردم که غذا را توسط یکی از خادمان می‌فرستند، اما چند دقیقه بعد که پنجره باز شد با کمال تعجب دیدم که ایشان خودشان یک سینی بزرگ غذا را برای من آورده‌اند. ایشان با دیدن من فرمودند شما غذا بخورید، من آب می‌آورم. میگوید بی اختیار از شدت رقت قلب اشکم جاری شد که وقتی حضرت با وجود این که مقتدا و پیشوای ما هستند این گونه به ما خدمت میکنند، پس ما تا چه حد باید به یکدیگر خدمت کنیم. حضرت میرزا بشیر احمد رضی الله عنه روایتی از سادگی و فروتنی آن حضرت را از زبان بانویی به نام مایی بهلی یا مایی جیوان بیان میکنند. او میگوید یک بار که حضرت تشریف آوردند من گندم تازه برشته شده را به روستایی که ایشان به آنجا رفته بودند بردم. ایشان آن را میان همراهان خود تقسیم کردند. خودشان نیز چشیدند و خوشحال شدند و هرگاه حضرت برای قدم زدن می آمدند در مسجد خشتی ما نماز اشراق می خواندند. ما نان و سبزیجات محلی تقدیم می کردیم و حضرت مسیح موعود علیه السلام هرگز ناراحت نمی شدند و کراهتی نشان نمی دادند، بلکه این مهمان نوازی را با کمال میل و خوشحالی می پذیرفتند. حضرت منشی ظفر احمد کاپورتالوی واقعی را بیان می کنند که حضرت هرگز در جایی با درهای نیمه باز یا باز نمی نشستند، بلکه همیشه در را از داخل قفل کرده و می نشستند. می گویند که حضرت صاحبزاده میاں محمود احمد هر چند وقت یک بار می آمدند و می گفتند پدر در را باز کن و ایشان بلند شده و در را باز می کردند. من یک بار به حضورشان رسیدم. ایشان روی حصیری نشسته بودند. با دیدن من تختی را برداشتند و به داخل بردند. عرض کردم حضرت من خودم برمی دارم. ایشان فرمودند خیلی سنگین است، شما نمی توانید بلند کنید و فرمودند شما روی تخت بنشینید. ایشان خودشان تخت را به آنجا بردند و مرا روی آن نشاندند و درباره خودشان فرمودند که من اینجا پایین راحت ترم و همینجا می نشینم، شما روی تخت بنشینید. میگوید ابتدا امتناع کردم، اما ایشان فرمودند بدون تعارف بنشینید. سپس نشستم. من تشنه بودم، به سمت کوزه های آب نگاه کردم، اما هیچ ظرفی برای نوشیدن آب آنجا نبود. ایشان با دیدن من فرمودند آیا تشنه هستید؟ من آب می آورم. سپس از قسمت اندرونی یعنی بخش بانوان رفتند و یک لیوان آوردند. بعد فرمودند کمی صبر کنید. دوباره پایین رفتند و 2 بطری شربت که کسی از مانیپور فرستاده بود آوردند. میگوید شربت بسیار گوارایی بود. فرمودند از نگهداری این بطری ها روزهای زیادی میگذرد، زیرا ما نیت کرده بودیم که ابتدا به یکی از دوستان بدهیم بنوشد و سپس خودمان بنوشیم. امروز به یادم آمد. بنابراین ایشان شربتی در لیوان درست کرده و به من دادند. ایشان درباره این هدیه فرمودند من تصمیم گرفته بودم ابتدا به یک دوست بدهم و بعد خودم بنوشم. میگوید من عرض کردم حضرت ابتدا شما کمی از آن بنوشید. وقتی شربت را در لیوان آماده کرده و دادن، ایشان به حضرت مسیح موعود علیه السلام عرض کردند ابتدا شما بنوشید سپس من می نوشم. ایشان یک جوره نوشیدند و به من دادند و من نیز نوشیدم. من از شربت تعریف کردم. ایشان فرمودند یک بطری را شما ببرید و بیرون به دوستان بدهید تا بنوشند. ایشان از آن 2 بطری تنها همان یک جوره را نوشیده بودند. من طبق دستور ایشان بطری ها را برداشتم و رفتم.
همچنین حضرت میرزا بشیر احمد بیان می‌فرمایند که بانو عایشه دختر جناب احمد جان بیان کردند در سال 1906 میلادی وقتی مادر مرحومه من فوت کرد، اما جان یعنی همسر حضرت خلیفه اول ما را به خانه خود بردند و صبحانه و غیره به من دادند. سپس پس از 4-5 روز حضرت ام المؤمنین مرا به خانه خود بردند. در آنجا ایشان در حال توصیف مکانی هستند که آشپزخانه در طبقه بالا قرار دارد. حضرت ام المؤمنین در خانه خود در حال شستن موهایشان بودند و زنی روی سرشان آب می‌ریخت. حضرت ام المؤمنین سر این دختر بچه‌ای را که مادرش فوت کرده بود نیز می‌شستند. او میگوید حضرت ام المؤمنین به سر من صابون می‌مالیدند و می‌شستند، اما آن زن بیش از حد آب می‌ریخت. حضرت مسیح موعود علیه السلام در آنجا قدم می‌زدند. وقتی این صحنه را دیدند، آفتابه را از دست آن زن گرفتند و شروع به ریختن آب روی سر من کردند. ایشان آرام آرام آب می‌ریختند و حضرت ام المؤمنین موهایم را شانه می‌کردند. حضرت می‌فرمودند این گونه شپش‌ها بیرون می‌آیند. ممکن بود به دلیل بیماری طولانی مدت مادرش بیش از فوت و نبوده کسی مراقبت از او شپش در سرش پیدا شده باشد یا در آن مناطق این امر شایع بود. به هر حال ایشان فرمودند این گونه سرش را بشویید و شانه کنید تا شپش‌ها خارج شوند. ایشان هیچ ابایی از کمک کردن در کارهای خانه نداشتند. حضرت مفتی محمد صادق میگویند که یک بار برای گرفتن آب جهت وضو با آفتابه‌ای در دست وارد دری شدم که از مسجد مبارک به اندرونی منزل حضرت راه داشت تا آفتابه را به یکی از خادمان ایشان بدهم و از داخل آب بخواهم. اتفاقا حضرت از داخل تشریف آوردند و با دیدن من که ایستاده بودم فرمودند شما آب می‌خواهید؟ عرض کردم بله حضرت. ایشان آفتابه را از دستم گرفتند و فرمودند من میآورم و خودشان از داخل آب ریختند آوردند و به من دادند. حضرت میرزا بشیر احمد بیان می‌کنند که بانو مراد خاتون همسر جناب دکتر خلیفه رشیدالدین مرحوم و مغفور بیان کردند که یک بار حضرت ام المؤمنین و سایرین با هم انبه خوردند. فصل انبه بود و در آن زمان بیشتر انبه ها مکیدنی رواج داشت. بنابراین در حیاط 2-3 پشته از پوست و هسته انبه جمع شد. زنان زیادی آنجا نشسته بودند و مگس های زیادی شروع به جمع شدن روی آنها کردند. آنها سرگرم صحبت شده بودند و در آن لحظه به فکر تمیز کردن نیفتادند. میگوید من نیز آن زمان آنجا نشسته بودم و چند خادم و زن خدمتکار نیز حضور داشتند. در همین حین حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام تشریف آوردند و وقتی این صحنه را دیدند خودشان در یک آفتابه محلول ضد عفونی کننده ریختند و با دست خود در تمام حیاط روی پشته های پوست انبه پاشیدند تا مگس ها بروند و آلودگی پاک شود و بویی نیاید. ایشان به جای این که به کسی چیزی بگویند با عمل خود نشان دادند که آلودگی باید زود تمیز شود. در این کار علاوه بر فروتنی توجه ایشان به بهداشت و حفظ سلامتی نیز به چشم می‌خورد. هیئتی متشکل از برخی بزرگان لاهور از جمله دکتر علامه اقبال و سر شهاب الدین و دیگران برای ملاقات با حضرت اقدس آمده بودند. حضرت بابو غلام محمد در شرح این ملاقات بیان می‌کنند که شب هنگام پس از صرف شام وقتی تخت خواب‌ها تقسیم شد من تختی محکم و بزرگ برداشتم، اما چودری شهاب الدین که بعدها به سر شهاب الدین معروف شد رخت خواب مرا از روی آن برداشت و تخت ما را تصرف کرد. حضرت تشریف آوردند و از تک تک افراد پرسیدم که آیا مشکلی ندارند؟ همه گفتند حضرت هیچ مشکلی ندارند. اما وقتی به من رسیدند من نگران ایستاده بودم، زیرا چودری شهاب الدین تخت ما را اشغال کرده بود. من عرض کردم حضرت چودری شهاب الدین تخت ما را گرفته است و حیرانم که کجا بخوابم. فرمودند صبر کن، من برای تختی می آورم. میگوید بنابراین حضرت تشریف بردند. مدت زیادی گذشت و تختی نیامد. من از در حیاط منزل ایشان به داخل سرک کشیدم و در کمال تعجب دیدم شخصی با سرعت در حال بافتن و آماده کردن یک تخت تنابیس و حضرت با چراغ و لامپی در دست کنار او نشسته‌اند تا برایش نور فراهم کنند. با دیدن این وضعیت ایشان بسیار شرمنده شدم. جلوتر رفتم، در باز بود. حضرت این چراغ را به من بدهید تا نگه دارم.
اما حضرت فرمودند دیگر فقط یک دور از بافتن باقی مانده است. با دیدن این اخلاق آن حضرت چنان تحت تاثیر قرار گرفتم که اشک‌هایم جاری شد. در آن لحظه با نگاه به صورت مبارک ایشان با خود می گفتم این هرگز نمی تواند صورت یک دروغگو باشد. خادم ایشان جناب میرزا اسماعیل بک مرحوم شهادت می دهد که پیش از بعثت هنگامی که حضرت اقدس به دستور پدر بزرگوارشان برای پیگیری پرونده های حقوقی می رفتند، اسبی نیز برای سواری به همراه داشتند و من نیز معمولاً با ایشان همرکاب بودم. اما وقتی راه می افتادند خودشان پیاده می رفتند و مرا بر اسب سوار می کردند. حضرت یعنی خادم را سوار اسب می کردند و خود پیاده می رفتند. می گوید من بارها انکار می کردم و عرض می کردم حضرت من خجالت می کشم. ایشان می فرمودند ما از پیاده رفتن خجالت نمی کشیم، شما چرا از سوار شدن خجالت می کشید؟ هرگاه ایشان از قادیان راه می افتادند همیشه ابتدا مرا سوار می کردند و وقتی کمتر یا بیشتر از نیمی از راه طی می شد من پیاده می شدم و ایشان سوار می شدند. به همین ترتیب هنگام بازگشت از دادگاه ابتدا مرا سوار می کردند و بعد خودشان سوار می شدند. وقتی ایشان سوار می شدند اجازه می دادند اسب با همان سرعتی برود که من پیاده راه می رفتم تا بتوانم همراهشان باشم و به زحمت نیفتم. حضرت میرزا بشیر احمد بیان می کنند که حضرت مولوی شیر علی برایم تعریف کرد هرگاه حضرت مسیح موعود علیه السلام می خواستند مطلبی را از جناب مولوی محمد علی بپرسند، به جای اینکه او را نزد خود فراخوانند شخصا به اتاق کوچک او تشریف می بردند. حضرت میرزا بشیر احمد می گویند من توضیح می دهم که در زمان حیات حضرت مسیح موعود علیه السلام جناب مولوی محمد علی در بخشی از منزل ایشان اقامت داشتند. حضرت مسیح موعود علیه السلام یکی از اتاقهای منزل خود را در اختیار ایشان قرار داده بودند و دفتر کارشان نیز در همان اتاق کوچک واقع در ضلع شرقی مسجد مبارک بود. حضرت مسیح موعود علیه السلام خودشان به آنجا نزد او می رفتند. افسوس که جناب مولوی از فروتنی و تواضع حضرت مسیح موعود علیه السلام آن درسی را که باید می گرفت نگرفت و در نهایت تکبر و خود بزرگبینی به او آسیب رساند. سردبیر روزنامه الحکم درباره سادگی حضرت مسیح موعود علیه السلام می نویسد وقتی ایشان برای پیاده روی بیرون می رفتند هیچ تمایزی قائل نیستند که کسی از ایشان جلوتر نرود، بلکه بسا اوقات اصحاب جلیل القدر متوجه می شدند که خاک بلند می شود و حضرت اقدس در عقب قرار دارند. راهها خاکی بود، جاده ها خاکی بود و از راه رفتن گرد و خاک بلند می شد. اما حضرت حجت الله هرگز چنین مسائلی را به دل نمی گرفتند. غالبا اتفاق می افتاد که مردم از پشت سر می آیند و به اعلی حضرت تنه می زنند یا کفش ایشان در می آید، یعنی پای کسی به ایشان می خورد، کسی به پای ایشان می خورد یا عصایشان بر اثر تنه خوردن می افتد. اما هیچ کسی هرگز ندیده یا نشنیده است که ایشان اندک ملالی نشان داده باشند یا رفتار و حالت خاصی را ترجیح دهند. هرگز نمی گفتند چرا حواست نیست. در مسجد بارها پیش آمد که ایشان در میان اصحاب نشسته بودند و شخص غریبه‌ای وارد می شد و پیش رفته ابتدا با حضرت مولوی عبدالکریم یا حضرت حکیم الامت دست می داد و یکی از آن دو بزرگوار را مسیح موعود می پنداشت. سپس این بزرگان به مردم می گفتند که حضرت ایشان هستند. خلاصه این که ایشان همواره سیره و عمل سرورمان حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم را سرمشق و لوحه خود قرار داده و همان اوصفه را به نمایش می‌گذاشتند. روایتی از جناب دکتر بشارت احمد نقل شده است که همسر جناب نواب محمد علی خان در مالیر کوتولا درگذشت. حضرت اقدس به همراه جنازه به قبرستان تشریف بردند. نماز جنازه را خودشان اقامه فرمودند، اما قبر هنوز آماده نبود. من نیز همراه جنازه بودم. مردم مشغول تماشای قبر شدند. میگوید من نیز به همان سو توجه کردم. کمی بعد که نگاه کردم دیدم حضرت آنجا نیستند. با نگرانی به اطراف نگاه کردم و ایشان را دیدم که در گوشه ای از باغ تنها روی زمین نشسته‌اند. من فوراً یک ملافه سفید را زیر درختی پهن کردم و به حضورشان رفتم و عرض کردم اینجا آفتاب است، لطفاً به اینجا در سایه درخت تشریف بیاورید.
ایشان فرمودند بله خوب است و در سایه درخت روی آن ملافه نشستند. من نیز همان نزدیکی نشستم. میگوید کمی بعد که مردم متوجه شدند حضرت زیر درخت نشسته‌اند به آن سمت آمدند. هر کس که می آمده حضرت اقدس می فرمودند بفرمایید اینجا بنشینید و خودشان به عقب کشیده و شخص تازه وارد را روی ملافه می نشاندند. مردم می آمدند و حضرت عقب‌تر می رفتند تا آنها را روی ملافه بنشانند. تا جایی که طولی نکشید دیدم حضرت روی خاک نشستند و همه مریدانشان روی ملافه جای گرفتند. تازه واردان به دلیل شوق و اشتیاق دیدار و زیارت متوجه نشدند که چه اتفاقی افتاده و حضرت پایین رفتند و آنها روی ملافه نشستند. اما میگوید من این صحنه را میدیدم و در دل غصه میخوردم. در عین حال ایمانم ارتقا می‌یافت که خداوند چه مقامی به ایشان عطا کرده و نفس ایشان تا چه حد آکنده از فروتنی و تواضع است. حضرت منشی ظفر احمد واقعی را از روزهایی که مباحثه با عبدالله آتم در امرتسر جریان داشت بیان می‌کنند. میگوید گمان می‌کنم در امارت یکی از اشراف به نام کریم بخش اقامت داشتیم. سرهنگ الطاف علی خان با ما همراه شد و به من گفت من میخوام در خلوت و به تنهایی با حضرت دیدار کنم. سرهنگ کت و شلوار بر تن داشت و ریش و سبیلش را کاملا تراشیده بود. گفتم شما به داخل بروید، ما اجازه نمیدهیم کسی از بیرون وارد شود. بدین ترتیب سرهنگ به داخل رفت و نزدیک به نیم ساعت در خلوت نزد حضرت ماند. وقتی سرهنگ بیرون آمد چشمانش پر از اشک بود و میگریست. از او پرسیدم چه سخنانی گفتید که به این حال افتادید؟ او گفت وقتی وارد شدم حضرت در خلوت خود روی حصیری نشسته بودند، در حالی که تنها یک زانوی ایشان روی حصیر و بقیه بدنشان روی زمین بود. من عرض کردم حضرت روی زمین نشسته‌اند. ایشان گمان کردند شاید من دوست ندارم روی حصیر بنشینم. از این رو دستار خود یعنی پارچه یا بخشی از عمامه خود را باز کرده روی حصیر پهن کردند تا من روی آن بنشینم. ایشان پارچه روی سرشان را برداشتند و روی زمین پهن کردند و فرمودند شاید شما نمیخواهید روی حصیر بنشینید، بفرمایید من این پارچه را پهن میکنم، روی آن بنشینید. با دیدن این وضعیت اشک‌هایم جاری شد و عرض کردم با وجود این که من در اروپا غسل تعمید یافته‌ام یعنی مسیحیت را پذیرفته‌ام، اما آنقدر بی انصاف نیستم که روی دستار حضرت بنشینم. ایشان فرمودند اشکالی ندارد، هیچ مانعی نیست، شما بدون تعارف بنشینید. به هر حال میگوید من دستار را با دست کنار زدم و روی حصیر نشستم و شروع به بیان حال خود کردم که من زیاد شراب می نوشم و گناهان دیگری نیز مرتکب می شوم. نامی از خدا و پیامبر نمی دانم، اما اکنون در حضور شما از مسیحیت توبه کرده و مسلمان می شوم. من با وجود همه اینها مسیحی شده بودم، اما اکنون با دیدن این حالت و شنیدن سخنان شما مسلمان می شوم. ولی ترک عیوبی که به آنها گرفتار شده‌ام برایم دشوار به نظر می رسد. حضرت فرمودند استغفار بخوان و به خواندن نمازهای پنجگانه عادت کن. این همان نسخه است که اگر انسان به بدیها گرفتار شود و از دین فاصله بگیرد باید بسیار استغفار کند و بر نمازها تاکید ورزد. میگوید تا زمانی که در حضور آن حضرت نشسته بودم حالم دگرگون بود و میگریستم. در همان حال عهد کردم که حتما استغفار کرده و نماز میخوانم و با کسب اجازه از ایشان بازگشتم. آن تاثیر هنوزم بر قلب من باقی است. این سرهنگ در همان مناظره یا مباحثه شرکت کرده بود و در سمت مسیحیان می نشست، اما از آنجا که سرشت او نیک بود خدای تعالی بر او تاثیر گذاشت و او مجددا اسلام را پذیرفت. حضرت مولوی عبدالکریم سیالکوتی بیان می‌کنند که این واقعه مربوط به سال 1896 یا حوالی آن است، زیرا ایشان این بیانات را در سال 1900 میلادی منتشر کرده‌اند و از اتفاقی در 4 سال پیش از آن سخن می‌گویند. خانواده ایشان به لودیانا رفته بودند. ماه ژوئن بود و ساختمان اندرونی تازه ساخته شده بود. من هنگام ظهر روی تختی که آنجا قرار داشت دراز کشیدم. حضرت در حال قدم زدن بودند. یک بار که بیدار شدم دیدم ایشان روی زمین
نزد تخت من دراز کشیدند. من از روی ادب و با دستپاچگی از جایم پریدم. ایشان با محبت فراوان پرسیدند چرا بلند شدید؟ عرض کردم شما پایین دراز کشیده اید، من چگونه بالا بخوابم؟ با لبخند فرمودند من داشتم از شما نگهبانی میکردم. این پسران سر و صدا میکردند و من مانعشان میشدم تا مبادا خلالی در خواب شما ایجاد شود. حضرت منشی امام دین صحنه بیعت خود را چنین بیان میکنند که در سال 1894 میلادی من به دست مبارک حضرت مسیح موعود علیه السلام بیعت کردم. تا هنگام نماز مغرب برادرم جناب منشی عبدالعزیز و برادر جمال الدین سیکوانی با من بودند. پس از ادای نماز منشی عبدالعزیز با اشاره به من به حضور حضرت اقدس عرض کردند که حضرت از ایشان بیعت بگیرید. حضرت فرمودند به داخل بیایید. وقتی به تنهایی وارد بیت الفکر شدم، حضرت در قسمت پایین تختی نشستند و به من دستور دادند که در قسمت بالای تخت یعنی سر بالین بنشینم. ابتدا تردید کردم اما با دستور مجدد ایشان نشستم. سپس حضرت بیعت گرفتند. از دیدن این رفتار ایشان شگفت زده شدم که کجاست آن پیرانی که هیچ کس نمیتواند همردیف آنان بنشیند و کجاست مسیح موعود خدای تعالی که یک خادم ناچیز را در قسمت بالای تخت که جایگاه بهتری است می نشاند. برادرم جناب منشی عبدالعزیز اگرچه وارد اتاق نشده بود اما از بیرون این صحنه را تماشا میکرد. حضرت منشی ظفر احمد میفرمایند یک بار جناب منشی ارورا مرحوم و من در لودهیانا به خدمت حضرت عرض کردیم که زمانی به کاپورتالا تشریف بیاورید. در آن روزها هنوز راه آهن به کاپورتالا نیامده بود. حضرت قول دادند که ما حتما روزی خواهیم آمد. پس از آن دیری نگذشت که حضرت یک روز بدون اطلاع قبلی به کاپورتالا تشریف آوردند. ایشان از درشکه پیاده شدند و به مسجد فتوالی در نزدیکی محله خان کاپورتالا رفتند. جناب حافظ حامد علی نیز همراه ایشان بود. حضرت از مسجد ملای آنجا را که یک غیر احمدی بود فرستادند و فرمودند به جناب منشی ارورا یا جناب منشی ظفر احمد اطلاع بده که ما آمده ایم. میگوید من و جناب منشی ارورا در دادگاه بودیم و به عنوان تندنویس کار میکردیم که ملا آمد و این خبر را داد. آقای میرزا در مسجد حضور دارند و مرا فرستاده اند تا به شما اطلاع دهم. منشی ارورا با لحنی آمیخته به تعجب و ناراحتی به زبان پنجابی گفت مگر می شود جناب میرزا در مسجد شما اقامت کنند؟ این چگونه ممکن است؟ دروغ نگو. جناب منشی ظفر احمد میگویند که گفتم به هر حال باید برویم و ببینیم. سپس منشی ارورا به سرعت دستار یعنی عمامه خود را بست و با من به راه افتاد. وقتی به مسجد رسیدیم دیدیم که حضرت روی فرش دراز کشیدند و حافظ حامد علی پاهای ایشان را ماساژ می‌دهد و کاسه و قاشقی نیز کنارشان بود که نشان می‌داد شاید شیر نوشیده یا نانی در آن خورد کرده و خورده‌اند. منشی ارورا عرض کرد اگر حضرت قصد تشریف فرمایی به این سمت را داشتند به ما اطلاع می‌دادند تا ما در ایستگاه کرتارپور حاضر می‌شدیم. حضرت پاسخ دادند چه نیازی به اطلاع دادن بود؟ ما به شما وعده داده بودیم و باید آن را عملی می‌کردیم که الان انجامش دادیم. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند حالت من به گونه‌ای است که اگر کسی دردی داشته باشد و من مشغول نماز باشم و صدای او به گوشم برسد دلم می‌خواد حتی با شکستن نمازم که شده اگر می‌توانم سودی به او برسانم این کار را بکنم و تا جایی که ممکن است با او همدردی نمایم. این خلاف اخلاق است که در مصیبت و سختی برادری او را یاری نکنیم. اگر هیچ کاری هم نمیتوانید برای او انجام دهید دست کم دعا کنید. نزدیکان که جای خود دارد من میگویم حتی با بیگانگان و هندوها نیز نمونه از اخلاق عالی به نمایش بگذارید و با آنان همدردی کنید. هرگز نباید خلق و خوی بی تفاوت و بی اعتنا داشته باشید. این تنها یک نصیحت نیست بلکه همان گونه که واقعه مختلفی بیان شد این دقیقاً سیره عملی خود ایشان بود. حضرت مسیح موعود علیه السلام در ادامه می نویسند که یک بار برای قدم زدن به بیرون می رفتم جناب عبدالکریم مأمور ثبت املاک همراه من بود. او کمی جلوتر
بود و من عقب‌تر. در راه به پیرزنی حدوداً 70 یا 75 ساله برخوردیم. او نامه‌ای به آن مأمور داد تا برایش بخواند، اما وی او را با تندی طرد کرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند که این برخورد او دلم را به درد آورد. وقتی جلوتر رفتم و به او نزدیک شدم، آن نامه را به من داد. من ایستادم و نامه را برایش خواندم و به خوبی برایش توضیح دادم. آن مأمور از این بابت بسیار شرمنده شد، زیرا هم مجبور شد بایستد و هم از ثواب محروم گشت. اگر با فروتنی نامه را می‌خواند بهتر بود. حضرت میرزا بشیر احمد بیان می‌فرمایند بنده عرض می‌کنم که حضرت مسیح موعود علیه السلام هرگاه با کسی دیدار می‌کردند با لبخند روبرو می‌شدند و همزمان با دیدن لبخند ایشان تمام رنج و دردهای دیدار کننده برطرف می‌شد. هر احمدی احساس می‌کرد که با رفتن به مجلس ایشان تمامی غم‌های دلش شسته می‌شود. پس از اینکه چشمشان به چهره متبسم ایشان می‌افتاد، موجی از شادمانی در تمام وجودشان جاری می‌گشت. عادت آن حضرت این بود که حتی به سخنان کوچکترین افراد نیز با دقت گوش می‌دادند و با نهایت محبت پاسخ می‌دادند. هر کس در جای خود می‌پنداشت که حضرت تنها او را بیش از همه دوست دارند. برخی افراد عامی که از آداب مجلس پیامبران بیخبر بودند، مدت‌ها داستان‌های نامربوط خود را تعریف می‌کردند و حضرت در سکوت می‌نشستند و گوش می‌دادند و هرگز به کسی نمی‌گفتند که دیگر بس است. شخصی به حضور حضرت آمد و خواست سر خود را پایین آورده و بر پاهای ایشان بگذارد. حضرت با دست سر او را کنار زدند و فرمودند این روش جایز نیست. باید السلام علیکم بگویید و دست بدهید. حضرت مفتی محمد صادق می نویسند که یک فرد احمدی فقیر و قدبلند از اهالی کشمیر با کمال اخلاص تمام راه از روستای خود تا قادیان را پیاده می آمد. نام او احتمالاً اقجو بود. یک بار او به قادیان آمده بود که حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام صبحی برای پیاده روی به بیرون تشریف آوردند. آن مرد کشمیری نیز در میدان ایستاده بود. وقتی حضرت را دید از فرط محبت گریان شد و سر بر پاهای ایشان نهاد. حضرت خم شدند و او را بلند کردند و فرمودند این کار جایز نیست. انسان نباید سجده کند، یعنی هرگز نباید به هیچ شخصی سجده کرد و بر پاهای او افتاد. همچنین حضرت مولوی عبدالکریم سیالکوتی می نویسند که یک بار شخصی که شیفته و دلباخته فقرا و سجاده نشینان دنیا بود و به نشستن در مجالس پیران و سجاده نشینان خو گرفته و عادت داشت به مسجد ما آمد. او از دیدن این که مردم آزادانه با حضرت مسیح موعود علیه السلام گفتگو میکنند حیرت زده شد و به ایشان گفت در مسجد شما هیچ ادبی وجود ندارد. آن شخص که از مجالس پیران برخاسته بود به حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام گفت در مسجد شما هیچ ادبی نیست. مردم بی پروا بدون ترس و واهمه نشسته‌اند و با شما صحبت میکنند، یعنی احترام شما را نگه نمیدارند. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام فرمودند مسلک من این نیست که چنان تندخو و ترسناک بنشینم که مردم از من مانند یک درنده بترسند. من از بت شدن به شدت بیزارم. من آمده‌ام تا بت پرستی را ریشه کن کنم، نه اینکه خود بتی شوم و مردم مرا بپرستند. خدای تعالی بهتر می‌داند که من نفس خود را ذره‌ای بر دیگران ترجیح نمیدهم. در نزد من هیچ کس بت پرستر و پلیدتر از شخص متکبر نیست. فرد متکبر خدایی را نمی پرستد بلکه خود را می پرستد. حضرت میرزا بشیر احمد روایتی از جناب منشی ظفر احمد بیان می کنند و می گوید که یک بار حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام در مسیر بازگشت از دهلی در امرتسر پیاده شدند. حضرت ام المؤمنین نیز همراه بودند. حضرت یکی از آقازاده ها که احتمالاً حضرت میاں بشیر احمد بود را در آغوش گرفتند و کیف سنگینی را در زیر بغل نگه داشتند. یعنی از یک طرف کودک را بغل کرده و از طرف دیگر کیف را برداشته بودند. به من که همراهشان بودم فرمودند شما این پاندان که جعبه کوچک مخصوص نگهداری تنبول هست را بردارید. عرض کردم حضرت این کیف را به من بدهید. فرمودند نه. پس از یکی دوباره اصرار من ایشان بازم همین را فرمودند. به هر حال من آن پاندان را برداشتم و به راه افتادیم.
در همین حین 2 جوان انگلیسی که در ایستگاه بودند به من گفتند از حضرت بخواهید کمی بایستند. بنابراین من عرض کردم حضرت اینها میخوان شما کمی بایستید. حضرت ایستادند و آن انگلیسی های حاضر در ایستگاه در همان حالت از ایشان عکس گرفتند، در حالی که بچه‌ای در آغوش داشتند و وسایلی نیز برداشته بودند. آنها با وجود این همه سادگی تحت تاثیر شخصیت ایشان قرار گرفتند و خواستند عکسی از این بزرگوار ثبت کنند. حضرت ملک مولا بخش بیان می‌کنند شخصی به نام میاں جان محمد که در امرتسر روبروی خانه ما زندگی می‌کرد بسیار پرحرف بود. او کتاب سرمه چشم آریا را اثر حضرت اقدس را عملاً حفظ کرده بود و با وجود بیسوادی به خوبی با آریایی ها بحث می‌کرد. او به بیماری مالیخولیا مبتلا شده بود و دچار افسردگی و حالتهای جنون آمیز می‌گشت. به هر کس که می‌رسید مدتی طولانی او را نگه می‌داشت و شرح حال بیماری خود را با تحصیل فراوان برایش بازگو می‌کرد. مردم از شنیدن حرفای او به سطوح آمده بودند و سعی می‌کردند از او دوری کنند. کسی به او گفت تو به قادیان برو و تحت درمان حضرت مولوی حکیم نورالدین قرار بگیر. او گفت ایشان مرد بزرگی هستند، کجا داستان مرا گوش می‌دهند؟ حضرت خلیفه اول کجا به داستان طولانی من گوش خواهند داد؟ آن شخص گفت خیر، ایشان انسانی بسیار با اخلاق هستند و حتما به سخنانت گوش میدن. بنابراین او به قادیان آمد. اتفاقا هنگامی که از درشکه پیاده شد، در همان لحظه حضرت اقدس به همراه خادمان از پیاده روی باز میگشتند. درشکچی گفت که آن که می آید حضرت میرزا هستند. دیگر چی میخواست؟ آن شخص از درشکه پیاده شد، مستقیما رفت و با ایشان دست داد و شروع کرد به بیان حال بیماریش. در همان حالت مالی خولیایی و با همان پریشانی شروع به تعریف داستان طولانی خود کرد. داستان آنقدر طولانی شد که همه خسته شدند، اما حضرت اقدس با آرامش ایستاده بودند و در حالی که دست در دست او داشتند به همه چیز گوش میدادند. سرانجام جناب جان محمد، همان شخص بیمار، خودش گفت اکنون دهانم خشک شده است و دیگر نمیتوانم صحبت کنم. من این همه مدت حرف زدم و شما همچنان گوش میکردید. در این هنگام حضرت فرمودند بسیار خوب، شما به مهمانسرا بروید، چیزی بخورید و بیاشامید و سپس نزد جناب مولوی یعنی حضرت حکیم مولوی نورالدین بروید و وضعیت خود را شرح دهید و از ایشان دارو بگیرید. از این رو این شخص با نیروی تازه به حضور حضرت حکیم مولوی نورالدین رسید و همان داستان طولانی را آغاز کرد. حضرت مولوی فوراً نسخه‌ای نوشتند و به او دادند. او تنها کمی توضیح داده بود، اما ایشان چون حکیم بودند متوجه شدند که بیماری چیست. نسخه را نوشتند و گفتند من بیماری شما را میدانم و داستان او را گوش ندادند. او نسخه را گرفت، اما میگفتند مولوی نورالدین بسیار با اخلاق است، اما اخلاق او کجا و اخلاق حضرت میرزا کجا؟ این برخورد چنان تأثیری بر او گذاشت که بیعت کرد. او پیش از آن بیعت نکرده بود، اما با این اتفاق بیعت نمود. حضرت ملک مولا بخش میگوید دکتر عبادالله مرحوم این واقعه را در حضور ایشان برای من تعریف کرد و ایشان نیز آن را تایید نمود. همچنین حضرت میرزا بشیر احمد می‌نویسند که جناب ماستر الله‌دتا به صورت مکتوب بیان کرده‌اند که یک بار حضرت در امارت‌های احمدیه در لاهور حضور داشتند که پیرمردی ضعیف و ناتوان به نام مستقیم از روستای شرقپور بینی برای زیارت به حضور ایشان آمد. او در میان ازدحام جمعیت نتوانست به حضرت برسد و با صدای بلند گفت حضرت من برای زیارت آمده‌ام. حضرت فرمودند بگذارید این پدر به جلو بیایند. او پیرمرد بود و به سختی میتوانست بلند شود. در این هنگام حضرت فرمودند پدر را به زحمت نیاندازید و سپس خودشان برخاستند، نزد او رفتند و نشستند. همچنین حضرت میرزا بشیر احمد روایتی از حضرت دکتر میر محمد اسماعیل بیان می‌کنند که وقتی حضرت مسیح موعود علیه السلام با چند تن از خادمان برای دیدن پیراهن بابا صاحب گورونانک به درا بابا نانک تشریف بردند، در آنجا اعضای جماعت به همراه حضرت روی پارچه هایی که زیر یک درخت انجیر معابد پهن شده بود نشستند. حضرت مولوی محمد حسن نیز همراهشان بودند. اهالی روستا با شنیدن خبر حضور ایشان شروع به تجمع در آنجا کردند. چند نفر از کسانی که زودتر آمده بودند حضرت مولوی محمد حسن را مسیح موعود پنداشته با او دست داده و می نشستند.
پس از دست دادن 3-4 نفر متوجه شدند که آنها اشتباه کردند. پس از آن هر کس با حضرت مولوی محمد حسن دست میداد، ایشان او را به سمت حضرت راهنمایی میکردند که حضرت مسیح موعود علیه السلام ایشان هستند. حضرت شیخ عبدالقادر می نویسند که پسر ارشد ایشان حضرت میرزا سلطان احمد مرحوم می فرمودند پدرم عمر خود را همچون یک مغول سپری نکرد، هرچند که از خانواده اشرافی و مغول بودند، بلکه مانند یک درویش زندگی را گذراند. کنیالال صراف اهل قادیان بیان می‌کند که یک بار حضرت میرزا قصد سفر به باتالار داشتند. ایشان به من فرمودند که درشکه‌ای کرایه کنم. وقتی حضرت به نهر رسیدند، به یاد آوردند که چیزی در خانه جا مانده است. درشکه‌چی را همانجا گذاشتند و خودشان پیاده بازگشتند. آن صاحب درشکه روی پل مسافران دیگری پیدا کرد و عازم باتالار شد. حضرت میرزا نیز احتمالاً پیاده به باتالار رفتند. من به آن صاحب درشکه را صدا زدم و او را کتک زدم و گفتم بدبخت، اگر میرزا نظام الدین بود و تو مجبور می شدی 3 روز آنجا بمانی میماندی، اما چون ایشان انسانی نیک و درویش مسلک است او را رها کردی و رفتی. میگوید به هر حال وقتی حضرت مسیح موعود علیه السلام از این موضوع مطلع شدند، مرا فراخواندند و فرمودند چرا باید به خاطر من آنجا منتظر میماند؟ او کرایه‌اش را گرفت و رفت، چرا به او ظلم میکردی؟ حضرت مسیح موعود علیه السلام در مقام نصیحت میفرمایند هر کس باید بکوشد برای نماز شب بیدار شود و در نمازهای پنجگانه نیز قنوت بخواند. از هر گونه سخن و عملی که موجب ناخشنودی خداوند می شود توبه کند. منظور از توبه این است که با ترک تمام این بدکاری ها و عوامل نارضایتی خداوند دگرگونی راستینی در خود ایجاد نموده به پیش گام بردارید و تقوا پیشه کنید. اخلاق خود را تهذیب نمایید که در این امر نیز رحمت الهی نهفته است. خصلت‌های انسانی را شایسته گردانید. خشمگین نشوید، بلکه تواضع و فروتنی را جایگزین آن سازید. همراه با اصلاح اخلاق به اندازه توان خود صدقه دادن را نیز پیشه کنید. این نصایحی بود که ایشان درباره موضوعات مختلف به جماعت فرمودند. سپس می‌فرمایند برای اهل تقوا شرط است که زندگی خود را در غربت و مسکنت سپری کنند. این نیز شاخه‌ای از تقواست. سپری کردن زندگی در غربت و مسکنت شاخه‌ای از تقواست که به وسیله آن باید با خشم‌های نابجا مقابله کنیم. برای عارفان بزرگ و صدیقان آخرین و دشوارترین منزل در امان ماندن از خشم است. تکبر و خودپسندی از خشم زاده می شود و خود خشم نیز نتیجه تکبر و خودپسندی است. زیرا خشم زمانی بروز می کند که انسان نفس خود را بر دیگران برتری دهد. من نمی خواهم که اعضای جماعت من در میان خود یکدیگر را کوچک یا بزرگ بشمارند یا به یکدیگر فخر بفروشند یا با نگاه تحقیرآمیز به هم بنگرند. خدا می‌داند که چه کسی بزرگ و چه کسی کوچک است. این نوعی تحقیر است و کسی که حقارت در وجودش باشد بیم آن می‌رود که این حقارت همچون بذری رشد کند و مایه هلاکتش شود. برخی افراد در برخورد با بزرگان با کمال ادب رفتار می‌کنند، اما بزرگ کسی است که سخن فرد مسکین را با فروتنی بشنود، دلجویی کند، به سخنانش احترام بگذارد و سخن طعنه‌آمیزی بر زبان نیاورد که موجب رنجش او شود. خدای تعالی می‌فرماید ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الایمان و من لم یتب فاولئک هم الظالمون. و یکدیگر را با لقب‌های بد صدا نزنید. پس از ایمان زشت است که نام فاسق بر کسی نهاده شود و هر که توبه نکرد آنانند که ستمکارند. معنایش این است که حضرت مسیح موعود علیه السلام در تشریح آن می‌فرمایند یکدیگر را با نام‌های طعنه‌آمیز نخوانید و القاب زشت بر هم نگذارید. این کار فاسقان و بدکاران است. هر کس دیگری را دست بیاندازد و مسخره کند نمی‌میرد مگر آنکه خود به همان حالت گرفتار شود. برادران خود را حقیر نشمارید. وقتی همه از یک چشمه آب می‌نوشید چه کسی می‌داند که قسمت چه کسی نوشیدن آب بیشتری است؟ هیچ کسی بر اساس اصول دنیوی نمی‌تواند مکرم و معظم باشد. در نزد خدا بزرگ کسی است که متقی باشد. ان اکرمکم عند الله اتقاکم ان الله علیم خبیر. در حقیقت ارجمندترین شما نزد خدا پرهیزکارترین شماست.
بیشک خدای تعالی دانای آگاست. خدای تعالی به ما توفیق عطا بفرماید تا به طور حقیقی فروتنی و تواضع را در خود ایجاد کنیم و با ورود به بیعت حضرت مسیح موعود علیه السلام از عمل کنندگان به آموزه های حقیقی اسلام باشیم و حق آن را ادا نماییم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.